درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد. نهال دشمنی برکن که رنج بی شمار آرد. چو مهمان خراباتی به عزت باش با رندان که درد سرکشی جانا گرت مستی خمار آرد. شب صحبت غنیمت دان که بعد از روزگار ما بسی گردش کند گردون بسی لیل و نهار آرد. اماره دار لیلی را که مهد ماه در حکم است خدا را در دل اندازش که مجنون گذار آرد. بهار عمر خواه ای دل وگرنه این چنین ارسال چو نسرین صد گل آرد بار و چون بلبل هزار آرد. خدا را چون دل ریشم قراری بست و باز لفت بفرما لعل نوشین را که زودش با قرار آرد. در این باغ از خدا خواهد دگر پیرانه سر حافظ نشیند بر لب جویی و سردی در کنار آرد. ای صاحب فال، سعی کنید حد اعتدال را نگه دارید و دچار افراط و تفرید نشوید. چشم پوشی و گذشت از خطاهای دیگران و اشتباهات آنها بیانگر شجاعت اخلاقی است که باعث می شود در میان مردم مورد محبت قرار گیرید. با مردم مدارا کنید و با آنها بیشتر بجوشید. اگر از فال امروز و غزل امروز لذت بردید لطفاً ما رو لایک و سابسکرایب کنید. یا حق، خدا نگهدار.